خمیر هوا خشکه. من از برند داس میخوام استفاده کنم چون بهترین و معروفترینش همین برند داسه. حالا هوا خشک یعنی چی؟ یعنی وقتی از بسته بندی خارج میشه و در مجاورت هوا قرار میگیره پروسه خشک شدن شروع میشه. در اصل برای ساخت مجسمه استفاده میشه، ولی ما میتونیم باهاش چیزای دکوری و کاربردی دیگه‌ای هم درست کنیم. روی بسته بندی خودش یه چسب داره که اونو جدا میکنم. نیاز به کوره نداره، نبایدم اونو توی فروکوره قرار بدیم و کار خطرناکیه. پس مثل ظروف لعابی که توی کوره قرار میگیره ضد آب و قابل شستشو هم نیست. فقط مثل مجسمه میتونید گرد و خاک رو از روش بردارید. مقاومتش هم شبیه همون مجسمه و ظروف سفالی میمونه. نه خیلی راحت با تماس دست و استفاده میشکنه، نه اونقدر مقاومه که اگه ضربه محکمی بهش بخوره یا پرتش کنیم نشکنه. این خمیر رو میتونید از لوازم هنری و لوازم تحریری ها بخرید یا توی گوگل سرچ کنید، فروشگاه ها و پیجای آنلاینی که میفروشن رو پیدا کنید و سفارش بدید. همونطور که میبینید وقتی از بسته بندی خارج میشه کاملا نرم و انعطاف پذیره، پس نیاز به ورز دادن نداره. یه تیکه از خمیر رو بر میدارم، مابقی خمیر رو میذارم تو بسته بندی خودش، خوب میپیچم تا هوا واردش نشه، با چسب میبندم، دوباره میذارم توی پلاستیک تا خشک نشه. بلا فاصله که از بسته بندی خارج کردید شروع کنید به ساختن چیزی که میخواین با این خمیر بسازید تا خشک نشه. با کمک وردن پهن کنید. خمیرتون نباید خیلی کلوف باشه نه خیلی نازک. بعد با هر وسیله گردی که اطرافتون هست قالب بزنید. میتونید از در بطری هم استفاده کنید یا با کمک کاردک یا هر ابزاری که دارید طرح دلخواهتون رو روی خمیر بکشید و جدا کنید. با کمک هر ابزاری که دارید قسمت بالاش رو سوراخ کنید. با کاغذ میتونید خیلی آروم از روی میزتون جدا کنید بدون اینکه شکلش به هم بریزه. انگشتتون رو یکم خیس کنید، فقط سطح و گوشه های کارتون رو صاف کنید. سعی کنید خیلی از آب استفاده نکنید، در حدی که فقط سطح کارتون صاف بشه. 24 ساعت اجازه بدید تا کاملا خشک بشه. بعد از 24 ساعت با کمک سنباده نرم سطح و لبه های کارتون رو سنباده بزنید و صاف کنید. به جای اینکه از آب زیاد در زمانی که دارید کارتون رو با خمیر درست میکنید استفاده کنید و مقاومت کارتون رو کم کنید، میتونید به راحتی تو این مرحله با کمک سنباده کارتون رو صاف کنید. بعد با دستمال مرطوب گرد و خاکش رو پاک کنید تا موقع رنگامیزی با رنگتون قاطی نشه و رنگتون رو کدر نکنه. من از اکریلیک برند کادنس برای رنگامیزی استفاده میکنم. شما از هر برندی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. پیشنهادم به شما هم اینه که حتما از رنگ اکریلیک برای خمیر داس استفاده کنید، چون مناسب ترین رنگ برای خمیرهای هوا خشک همین رنگ اکریلیکه. حلال رنگ اکریلیک آبه، ولی میزان استفاده از آب به غلظت رنگتون بستگی داره. نه اونقدر شل باشه که کنترلش سخت باشه و پوشانندگی نداشته باشه، نه اونقدر صفر باشه که رد قلم روی کارتون بمونه و به سختی حرکت کنه. خمیر داس ضد آب نیست، یعنی نمیتونید برای چیزایی که با آب و رطوبت در تماس استفاده کنید. ولی اگه روشو با رنگ اکریلیک رنگ کنید میتونید با دستمال پاک کنید و رنگ پس نمیده. مثل بقیه لوازم تزیینی خونه که ما اونا رو بیشتر تمیز میکنیم و پاک میکنیم، نمیشوریمشون. برای همین برای درست کردن مجسمه، دیوارکوب، لوازم تزیینی گزینه بسیار مناسبیه. ولی اگه از گواش استفاده کنید با کوچکترین رطوبتی رنگ پس میده. همونطور که میدونید منم دارم باهاش جاسویچی درست میکنم که یه وسیله تزیینیه. برای درست کردن جاسویچی خیلی خمیرتون رو کلوف نکنید که سنگین بشه. البته خمیر داس خمیر سنگینی نیست. شکل و فرم جاسویچی هم که کاملا سلیقه‌ایه.
خب جاسویچی های من خوش شد. همونطور که میبینی من پشت کارم نقاشی کردم که دو طرفش طرح داشته باشه. شاید براتون سوال پیش اومده باشه که مقاومت این خمیر برای جاسویچی خوبه یا نه، آیا زود نمیشکنه؟ ببینید خمیر رو من پرتاب میکنم نمیشکنه، ولی اگه خیلی محکم پرتاب کنید یا در شرایط خیلی سختی باشه و تحت فشار باشه آره میشکنه. میتونم بهتون بگم جنس شبیه جاسویچی های سفالی و لعابی میمونن. البته اگه دوست داشتید جاسویچی شما براق و مقاوم تر بشه، هم میتونید روش روغن جلا بزنید، هم وارنیش بزنید، هم رزین. روغن جلا و وارنیش هم به صورت اسپری هست هم به صورت قوطی. اگر قوطی خریدید با کمک یه تیکه ابر یه لایه نازک روی کارتون بزنید. ولی برای رزین باید نحوه درست کردن رزین و استفاده از اونو بلد باشید که من تو ویدیوهای قبلی هم درست کردن رزین هم آموزش استفادهش رو بهتون آموزش دادم. خب من روی کارهایی که انجام دادم یه لایه نازک اسپری جلا زدم و کامل خوش شد. الان میخوام گیره جاسویچی رو بهش وصل کنم. اینم از نتیجه کار من. خیلی بامزه شدن، خودم خیلی دوستشون دارم. خوشحال میشم شما هم نظرتون رو برام توی کامنت بنویسید. اگه ویدیو رو دوست داشتید و براتون مفید بوده حتما لایک کنید، کانال منو سابسکرایب کنید تا چیزای بیشتری رو کنار همدیگه یاد بگیریم.